فقط ببینید درخته رو آی نیفتم پایین. نگاش کن. فکر می‌کردم خیلی دلم برای خونه تنگ نشده، ولی الان می‌بینم پرنده‌هامون کجان؟ فکر می‌کنی بلدی؟ این یکی از تخصص‌های من از بچگی تا به امروز بوده که کف دستمو بچه‌ها چطورین؟ سلام نکردم بهتون. امیدوارم اوضاع احوالتون رو به راه باشه. میدونم روزای خوبی رو از سر نگذروندیم و هر کس به طریقی با این مشکلات و اتفاقاتی که تو روزهای گذشته پیش اومد مواجه شده. رو هر کس یک اثری گذاشته، هر کس به نحوی واکنش نشون داده. ولی در نهایت خوشحالم که دوباره اینجایید و میتونیم با هم وقت بگذرونیم. بچه‌ها اون وقت که من از شما خدافظی کردم رفتم، خدافظی که نکردم. اون موقع که من آخرین ویدیو رو گذاشتم موهام هنوز حالت یه ذره پسرونه طور داشت. الان میبینید که موهام بلند شده دیگه. دماغ جدیدمو ببینید. کمتر از هنوز 2 ماه نشده. کی میشه 2 ماه نمیدونم. فکر کنم هفته بعد میشه 2 ماه که عمل کردم. کلی ماجرا و داستان دارم بچه‌ها. از روزایی که تو ایران بودم کلی ویدیو گرفتم، کلی فیلم دارم، ولی هنوز ادیتشون نکردم. راستش رو بخواید روزهای گذشته انقدر عجیب غریب بود که میدونم نه شما حوصله داشتید نه من اصلا حوصله داشتم که بخوام بشینم ادیت بکنم و بعد بذارم و امید داشته باشم که شما بخواید اصلا نگاهش بکنید، چون کلا یه فاز دیگه ای داره. برای همین تصمیم گرفتم که اول بیام اینجا یکم با شما حرف بزنم، یکم حال و احوالتون رو بپرسم، یکم از روزگار هم دیگه با خبر بشیم و بعد طی هفته‌های آینده دونه دونه اونا رو ادیت میکنم و میذارم. داشتم میگفتم که چرا تاریک‌تر شدم از اینکه روشن‌تر بشم. داشتم میگفتم که قبل ترها پزشکا بر این باور بودن که باید چسب رو بزنی تا دماغت فرم بگیره و اگر نزنی دماغت میفته و اینطوری میشه و اونطوری میشه. ولی دکترای جدید دیگه بر این یعنی روش‌های جدید دیگه بر این باور نیستن که چسب زدن مداوم روی دماغ روی فرم تاثیر داشته باشه و فقط ممکنه که ورم رو کمتر بکنه و ورمش توی مدت زمان کوتاه‌تری بخوابه. مثلا اولین باری که خودم رو بدون چسب دیدم راستش خیلی هم اینجوری نبودم که بگم با چهره خودم ارتباط نمیگیرم. حتی خیلی زود یادم رفت اصلا چهره قبلی چه شکلی بود. نمیدونم، شاید هم به خاطر اینکه خیلی هم توی این تکنیک‌های جدید نمیان صورتتو به طرز عجیب غریبی مثلا تغییر بدن، یعنی بیشتر عیب‌هاشو برطرف میکنن و خب همونطور هم که میدونید فرم نهایی بینی بعد از عمل حداقل 1 سال طول میکشه تا مشخص بشه، یعنی مرتب در حال تغییره و انگار هرچی بیشتر بگذره بیشتر میخوابه رو صورت آدم. میخوابه نه میشینه. ببینید از ایران چی آوردم. عاشق اینا. به به بوی روزه میاد. این افتاد ببین مشکله. آره حالا راستشو بخواید اینجوری هم نیستم که خیلی تمایل داشته باشم نظر بقیه رو الان در مورد دماغم بدونم، چون نمیدونم اگه خوب باشه که خب خودم احساس خوبی بهش دارم، اگرم یکی بخواد بگه که مثلا آره دماغ قبلیت بهتر بود یا هر چیز دیگه، چیزی جز ناراحت کردنم مثلا برام نداره. ولی به صورت کلی خودم الان احساس خوبی دارم، راضیم، مخصوصا اینکه خیلی اذیت نشدم، یعنی خیلی برام راحت و همینجوری به قول گفتنی رله گذشت. بچه احمد رضا رفته بود دوسلدورف برای یکی از این حالت سمینار کاری بوده، نمیدونم چی بوده، بعد کلی چیز میز بهشون دادن. یکی از چیزایی که بهشون دادن یعنی میتونستن بردارن از این حالت گردنی برای گربه است. حالا من نمیفهمم چرا باید اونجا همچین چیزی بدن. بعد اینم 2 تا آورده. ما الان انداختیم به گردن اینا، خیلی به نظرم شیک شدن. گاگا دو اینجا نگاه کن. آخ قربونت برم که انقدر تو شیکی. شبیه گربه‌های توی فیلم‌ها شدن. قشنگ. من گفتم بیام اینجا بشینم، هم یه سری از خریدامو نشونتون بدم، هم یه سری چیزایی که از ایران آوردیم. شما از من نخواستید که نشونتون بدم، ولی من چون خودم خیلی ذوق دارم دوست دارم نشونتون بدم. ببینید اینا رو هدیه گرفتم از خواهرم، بهشون میگفت خوشمزه خوری که اینجوری میچینی روی میز. ببین چه بامزه است.
این تکی. یکی اینو گرفتم، همشون هم اسم داشتن ها، اسمای خیلی بامزه‌ای هم داشتن، من الان یادم نمیاد، مثلا زن چی به سر. بعد یه اتفاقی که افتاد، اینو همون زارتی زدم شکوندم، دستم یه استکانی چیزی بود می‌خواستم بذارم سرش، از دستم افتاد، این تاجش شکست، ولی گذاشتم تیکش اینجا که بیارم بچسبونم. خیلی به نظرم قشنگه، صدام جای بدی نباشه. بعد اینم از اینا رو اینجوری ان برعکس. خب اینم هست، نگاه کن چقدر قشنگه. دوای غم‌های گذرا. بچه من فکر میکنم تو ایران واقعا اگه یه ذره شرایط مساعد بکنن برای آدم‌ها که بتونن کسب و کار و بیزنس خودشون رو داشته باشن، حتی الان با وجود محدودیت‌ها واقعا آدمای خلاقی هستن، یعنی خیلی میتونن. بعد چقدر به ذائقه ما میخوره، یعنی اینجا هم من خیلی چیزا میبینم که قشنگن ولی شاید اونقدی به ذائقه ما نخونه، با ذائقه ما نخونه. ولی فکر میکنم که یعنی حیفم میاد که تو ایران اینقدر آدما خلاقیت دارن با وجود تمام نابسامانی‌های اقتصادی و این عدم ثباتی که وجود داره، خیلی میان و مایه میذارن، کلی چیزای جالب از خودشون تولید میکنن. بعد اگه بدونی مثلا سایتشون خیلی بامزه بود، اسمای خیلی قشنگی داشت، حالا اگه یادم بمونه، فکر میکنم نم اسم سایتش، یعنی اسم محصولاتشون، اسم برندشون نمه، حالا مطمئن نیستم، ولی خیلی چیزای باحالی بود. بعد دقیقاً شب قبل از عمل من، شب قبلی که یعنی روز بعدش میرفتم برای عمل، خیلی استراب داشتم، یعنی اصلا قلبم داشت تو دهنم میزد و یه جوری بودم که اصلا اینجوری نشسته بودم هیچ کاری نمیتونستم بکنم، خیلی بیقرار و مضطرب بودم. بعد دخترمون که با من اومده بود و قرار بود که توی اتاق عمل و تو پروسه بیمارستان مراقب من، یعنی به عنوان مراقب همراه من باشه، بهم گفت یه چیزی بهم داد بخورم برای اعصاب بود. بعد من چون استرس داشتم که نکنه اجازه نداشته باشم بخورم چون باید ناشتمی بودم، بهشون پیام دادم به اون تیم دکتر. و خوبی دکتری که انتخاب کرده بودم، یکی از خوبیاش این بود که واقعا همیشه یه جورایی انگار در دسترس بودن. ساعت فکر کنم 12:30 شب بود من پیام دادم و اصلا امیدی نداشتم کسی جواب بده، ولی و به 2 تا خطی که ازشون داشتم پیام دادم، هر 2 تا خط یعنی 2 تا آدم متفاوت مسئول این 2 تا خط بودن و خیلی زود جوابمو دادن، گفتن که اشکال نداره، هر چه زودتر بخوری بهتره که برای فردا وقت بیشتری ازش گذشته باشه. اونو خوردم، یه ذره آروم شدم. بعد نرگس گفتش که چون نرگس خودش کلی از این چیز میزاد خونش داشت، بعد به من گفتش که بیا با هم برای تو یه سری چیز سفارش بدیم. حالا منم نمیدونم چرا تو اون وانفسا تو اون وضع حال نشستم کلی ثبت سفارش کردم و قرار بود اصلا خودم اونا رو بخرم، یعنی پولشون رو بدم. ولی بعد که خریدیم نرگس گفت اینا هدیه من بود به تو. ولی خب من فکر می‌کردم که خودم دارم می‌خرم، کلی افسودن به سبد خرید و هزار تا زور زدم و فکرش نمی‌کردم که قرار باشه نرگس پولش بده، اگر بیشتر می‌خریدم. بیچاره کلی به خرج افتاد. این مدتم خیلی اذیت شدم به خاطر من. حالا ببین می‌خوام توش چی پر بکنم. نرگس عزیزم واقعا بچه خواهر داشتن چقدر خوبه. یعنی نمیدونم برش کنم احساساتی میشم. نگاه کن برام برگه زردآلو گذاشته کنار، چقدرم خوشمزه است. الان اگه بخورم شما دهنتون آب میفته. ولش کن. یا عالمه لواشک، یا عالمه برگه زردآلو، هسته تخمه، اینا رو همه رو برام گذاشته بودن کنار. بعد خوبیش هم میدونه به چیه، اینکه دقیقاً میدونه تو چی دوست داری، عاشق چی هستی و چی تو رو سر و ذوق میاره. یعنی از فرودگاه که داشتیم میومدیم، اومدن فرودگاه دنبالم، کلی از این چیزهای خوشمزه آورده به عنوان سورپرایز برام، یعنی گوجه سبز و برگه زردآلو و اینجور چیزا توی ظرف دربسته ریخته بود برام آورده بود. تا اومدم تو ماشینشون نشستم گفت اون سورپرایز مال توئه. خب من تصمیم گرفتم که یکی از اینا رو بذارم جلوی میز. هرچند انقدر من تون میخورم به خودم میام میبینم 2 روز نشده من همینا رو خالی کردم. ولی خونه نرگس اینا خیلی میموند خوراکیاشون. عاشق اینا هم بچه‌ها. اگر در دسترس دارید به نظرم واقعا هم خیلی خوشمزه است. چرا دارم همش به یادم رفته که چجوری باید فیلم می‌گرفتم. دیگه بچه‌ها کنار بیایید. یعنی بپذیرید اصلا. اینم دستم چسبونکی شد. اینم با این پر کردم کم شد ولی خب حالا این یکی هم دوای دردهای گذرا. چی میتونه باشه جز گز؟ همش هم شیرینیه. چیکار کنم؟ خب معلومه دیگه. به به. این گزا رو پسرم من بهم داد دم اومدن، خیلی تازه و خوشمزن.
بدبختی اینه که مثلا طاقت نمیارم اینا رو مثلا یه مهمونی بیاد ببینه. آره بچه‌ها اسم چیزشون هم هست همون دقیقاً نم 1404. خب حالا اینا رو این تکی میچینم اینجوره. خب این از این. بریم باقی چیزا رو بهتون نشون بدم. بچه کلی هم تعریف کردنی دارم که اینا رو تعریف کنم. باشید حالا انقدر توی مدت پوستم داغون شده. ببین این یه دونه که اینجا میبینید خیلی داغونه قرمز بزرگه، این جای بخیه است. تو عملی که من داشتم خب علاوه بر بخیه‌های دیگه یه بخیه اینجا زدن یه بخیه اینجا یه خیلی زود خودش با پوستم چفت و جور شدن و تموم شد رفت. این وریه همچه حالت قلمبگی مونده بود با اینکه من مرتب از این پمادای ترمیم کننده میزدم. بعد دیروز با خودم گفتم بیا شهرشو بکنم تخلیه‌اش کنم. اشتباه کردم. البته خب 1.5 ماه گذشته و دیگه درد و اینا نداره و یک چاه عمیق اینجا حفر کردم که حالا موندم تو شکارش بکنم. بعد دیروزم از خواب بیدار شدم دیدم اینجا هم یه عالمه زیر پوستم پر از دونه‌های برآمده و قرمزه، اینجا هم همینطور. خلاصه اوضاع پوستم زیاد خوب نیست. بعد به خودم گفتم چرا اینجوری شدم. بعد فکر کردم من 24 ساعت دارم از اینا میخورم، یعنی اینا میذارم روی میز خودم هی قبل از اینکه یه مهمونی چیزی بیاد یه ذره مثلا قشنگیشو ببینه تموم کردم رفت. خب بچه‌ها نریدا الان برمیگردم. خب ببین نتیجه نهایی این تکیه. من دوست دارم یه چیزی بگیرم که اینا رو بچینم توش مثل سیمی. اگه ایده دیگه دارید بهم بگین. بعد ببین چی آوردم از ایران با خودم. اینو بذارم این بر. تعلیمات دینی. کلی رفتم روی دفتر کتابام گشتم، کلی چیزای جالب پیدا کردم. این تنها کتاب اوریجینالی بود که واقعا مال کلاس دوم ابتدایی منه و به نظرم خیلی جذاب بود که نگهش داشته بودم. سال 74. چیزای جالبی. نمیدونم شما با این کتاب یعنی سن و سالتون چطوره، با این کتاب خاطره دارید یا نه، ولی برای من خیلی احساسات عجیبی رو به ذهنم آورد. نگاه کن نمیشه چه کسی این مرغابی را رنگ کرده است؟ معصومه تراوتی. بعد چی؟ این سوالا نوشته که از دیدن مرغابی چگونه درس خداشناسی میگیریم؟ خدا همه چیز را آفریده و به فکر مرغابی هم بوده. دستخطم از اول زیاد جالب نبود بچه‌ها متاسفانه. خب اون موقع البته تو دوم ابتدایی همه شکسته می نوشتن ولی من دیگه بعدها هم درست نشدم. نمیجوری شکسته موند. کیا هم دوره منن اعلام حضور بکنن. بعد جالبه که من نشستم همه اینا رو یعنی از اول تا آخر کتابو خوندم. مادر بیا که خواب چشمه مرا گرفت. بذار حالا اینجا رو بهتون نشون بدم. اینا هم جزو همون سریه که نرگس برام خریده. خیلی باحاله. شمع سکه‌ای میخوره این بالا. اینم خیلی بامزه است. نگاه کن. میتونستی انتخاب کنی انواع صورت‌ها رو. من اینو انتخاب کردم چون خیلی حس عجیبی بهم میداد. بذار باقی چیزا رو هم بهتون نشون بدم. خب اینم اینجا این کتاباییه که گرفتم. این دوباره از همون شیشه رنگیاست. خیلی خوشگله بچه‌ها. حالا نمیدونم تو فیلم خیلی دیده نمیشه. دیگه یه عکس از مامان و بابام از تو آلبومشون کش رفتم. انقدر ازوجز کردم تا آخر مامانم گفت بردار. بذار کتابا رو بهتون نشون بدم. داشتم چمدونو میچیدم، مامان و بابا هی میگفتن چه خبره انقدر کتاب خریدی و کلا مامانم و بابام از بچگی خیلی گیر میدادن به کتابا. خیلی علاقه زیادی داشتن که تا ما سال تحصیلی رو تموم می‌کنیم کتابا رو بندازن بره یا بدن مثلا به نون خشکی اون وقتا که کتابا رو جمع می‌کردن. بعد ما همیشه با بدبختی با کتابمون رو چیز می‌کردیم، سیو می‌کردیم از دست مامانم. بعد تو چمدونم تا کتابا رو دید میگفت اینا چیه خریدی، چرا انقدر زیاد گرفتی؟ بعد که خودش برداشت واقعا حجم چیز وزنی نداره گفت خب اشکال نداره. خب بچه‌ها من توی قم اول اینو بهتون بگم که من خب توی قم به دنیا آمدم و بزرگ شدم و اینا و کلا شهر قم شهر خیلی سختیه، یعنی خیلی لگد میزنه.
نمیذاره تو توش آرامش داشته باشی، نمیذاره توش خوشحال باشی. یعنی مقاومت عجیبی این شهر داره در مقابل دادن احساس خوشبختی و خوشبختی که بماند، احساس خوشحالی حتی آنی به ساکنین این شهر. حالا این بار در کمال ناباوری من خیلی کم تذکر حجاب گرفتم. یعنی اون آدما که همیشه میان خودشون رو تو چشت میکنن که یه چیزی بهت بگن، این بار نمیدونم کجا بودن، سرشون کجا گرم بود که به من تذکر حجاب ندادن، گیر ندادن کلا بهم. فقط یک بار توی خانه یزدان پناه که بودیم، مکان عالی، یعنی فضا، چیدمان، خوراکیایی که تو لیستشون داشتن، یعنی اون لیستی که میتونستی سفارش بدی، همه چیز خیلی عالی بود. ولی رفتار پرسنلش حالا نمیتونم بگم بد بود، ولی اینجوری بود که یه محیط به اون قشنگی که میتونه یه تجربه خیلی خوبی تو ذهن تو حک بکنه و تو بعد از اون بارها و بارها بخوای اوقات فراغت تو اون مکان سپری بکنی، با یه تذکر ساده واقعا همش دود میشه میره هوا. حالا درسته بنده خدا گفتش که بی حجاب عکس نگیرید، چون مثلا عکس میگیرن آدما منتشر میکنن بعد اماکن میاد سراغ ما. تا حدی میتونم درک بکنم، ولی به نظرم میتونستن که یه ذره دوستانه تر این تذکر رو بدن که ما هم احساس بهتری داشته باشیم. حالا اونجا که یه ذره صحبت کردیم، بعد اومدیم بیرون توی نظرسنجی هم براشون نوشتیم که مثلا رفتارشون خیلی چیز نبود، ولی آدم حیفش میاد. مثلا اینقدر زحمت کشیدن، جای خوشگل درست کردن. توی قم تو خیلی مرکز شهر جایی برای خوش گذروندن نیست، یعنی به اون شکل نیست که آدما جایی داشته باشن برای اینکه برن با هم یکم وقت بگذرونن و آدم حیفش میاد دیگه اینجوری خراب باشه. امیدوارم که دارن این ویدیو رو میبینن و ترتیب اثر میدن. حالا بماند، ولش کن. میخوام بگم یعنی این بار توی قم من خیلی تجربه بهتری داشتم و به غیر از همین یک مورد هیچ کجا، با اینکه من مرتب شومیز و شلوار تنم بود و مینی اسکارف مثلا سر میکردم، ولی کسی چیزی بهم نگفت. تذکر حتی تو مرکز شهر رو نزدیک حرم و اینا هم که بودم، همش اینجوری آماده بودم که یکی بیاد بهم یه چیزی بگه، ولی هیچ کس نمیاد. خب بعد یه کتاب فروشی خیلی جالبی که توی قم من تازه باش آشنا شدم، کتاب فروشی گارسه بود. اسمشو میارم به خاطر اینکه به نظرم خیلی جای خفن و باحالی بود و دمشون گرم که میان زحمت میکشن، وقت میذارن تو شهری که شاید خیلی از آدما ازش ناامید شدن، از تغییر تو این شهر، از ایجاد حس خوب، اینا میارن وقت میذارن و دوباره سعی میکنن که یه روح تازه به این شهر بدن. واقعا رفتار پرسنلش خیلی عالی بود، پیشنهاد کتاباشون خیلی خوب بود و کلا حس خیلی خوب و تجربه خیلی خوبی من از اون کتاب فروشی دارم. من فکر می‌کردم حتما باید پاشم برم حالا تهران، اینجا که مثلا جای درست حسابی پیدا نمیشه، ولی خدا رو شکر خیلی راضی بودم. این مثلا یکی از پیشنهادایی بود که خود فروشنده بهم داد، یادداشت‌های شیطانی. من یه کمیشو خوندم، به نظرم باحاله، ولی خب اونقدی هم هنوز فرصت نکردم که بگم نظرم در مورد این کتاب چیه. فقط دارم اسمشون رو میارم که حالا خیلی کوچولو گفته باشم. اینم کتاب دلهره‌های کودکی که فکر می‌کنم باید کتاب باحالی باشه. کتاب نازنین از داستایوفسکی. ولی یه جوری بود، من شروع کردم به خوندن با اینکه خیلی تعریفش رو شنیده بودم، ولی هر چی خوندم نفهمیدم به اون صورت. البته بگم یه روز که خیلی حالم بد بود این کتابو شروع کردم، فقط به خاطر اینکه از حال بد دور بشم. من نتونستم ارتباط بگیرم، گذاشتمش کنار، یه وقت دیگه دوباره شروع کنم. اینم کتاب مرگ ایوان ایلیچ که خیلی تعریفش رو شنیده بودم، حالا شما متاسفانه برعکس دارید می‌بینید. خیلی درباره‌اش شنیدم، هنوز نخوندمش. اینم این کتاب مشهور درمان شوپنهاور از اروین یالوم که اگه کلی پادکست درباره اروین یالوم هست، کلی در مورد راه و روشی که داشته. من تمام کتاباشو برداشته بودم، ولی فروشنده بهم گفتش که به نظرم اینا تقریباً توی یه طیفن و ذهنت خیلی خسته میشه از خوندن همه اینا که مثلا از یک نویسندن. بیا و مثلا چون بیشتر کتابی که برداشته بودم فاز روانشناسی داشتن و فروشنده خانم خیلی جوان و جذابی بود، بهم گفتش که بیا و چند تا رمانم بردار، اینجوری خیلی برات سنگین میشه و حوصله‌ات سر میره. دیگه منم دیدم راست میگه، چون همه کتابایی که برداشته بودم توی یه طیف و از یک سری از نویسنده‌های مشابه، یعنی یه خط فکری مشابه. ولی خب اینو حتما دلم خواست که بردارم. دیگه کتاب تو آغازگر نبودی، اینو از طریق مژگان رضایی میشناسمش که تو ایران کار روانشناسی کودک انجام میده و فکر میکنم در مورد تروماهای بین نسلیه و چون مژگان رضایی رو تا حد خوبی دوستش دارم، قبولش دارم، فکر میکنم کتابی که ترجمه کردم باید کتاب جالبی باشه. اینم جزء کتابایی بود که من یه لیستی داشتم وقتی رفتم ایران، تو اون کتاب فروشی که رفتم
لیستمو نشون دادم و اول لیستمو جمع کردم، ولی از بین لیستم هم نگاه کردم ببینم کدوما رو بیشتر دوست دارم. اینم ظرافت، چرا اینجوری حرف میزنم؟ ظرافت اینم ظرافت جوجه تیغی که حالا میگم اینا رو هنوز خیلیاشو نخوندم. اینم سمیرای عزیزم که اون روز با هم رفته بودیم تو اون کتاب فروشی، اینو برام به عنوان هدیه داد، چون من خواستم از لاکان هم یک کتاب داشته باشم و از سمیرا خواستم کتابی که فکر میکنه برای قدم اول میتونه مناسب باشه بهم پیشنهاد بده و اینو پیشنهاد داد و در نهایت هم خودش برام خریدش. توش هم نوشته برای معصومه عزیزم. دیگه اینم کتاب بند هاست که اصلا همین چند خط آخر پشت صفحه که میخونی احساس میکنی این از اون کتاباست که باید بخرم و بخونم. وای بچه دوباره بوی کتاب تازه بلند شد. ببین این کتابی که بو میکنم دقیقاً میرم به اون سالایی که داشتم این کتاب رو میخوندم تو مدرسه. یعنی به همین سادگی، به همین مسخرگی من میتونم از عالمی به عالم دیگر بشم. بچه‌ها خیلی دلم تنگ شده. خیلی زود دلم تنگ شد. یعنی الان یه جوری دلم تنگه که احساس میکنم سالهاست که از اونجا برگشتم و احتیاج دارم دوباره برم. دیشب نشسته بودم دوباره توی گالریم همه عکس‌ها رو بالا پایین می‌کردم، مخصوصا عکسایی که توی روستا گرفته بودم. خیلی بچه روستا باحال بود. فکر کنم مثلا داری صبحونه می‌خوری 9 صبح و زنگ می‌زدن میگفتن هستید ما می‌خوایم بریم اتوماخ. اتوماخ همین یعنی حالت اومدن نشستن. و خیلی عادی بود. یعنی ما خودمون این کارو می‌کردیم. مثلا مادر بزرگم میگفتش که بیاد بریم خونه فلان کسک بشینیم. زنگ می‌زد، بعد زنگ که می‌زد راه می‌افتاد. بعد آخرش خالم گفت بابا زنگ می‌زنی یه نیم ساعت صبر کن، طرف شاید مثلا سفره‌شو بخواد جمع کنه، رخت خواباشو بخواد جمع کنه. آلمانیا وقتی هوا گرمه اصلا نمیذارن پنجره رو باز کنی و معتقدن که کامل باید پرده ها رو بکشی. و ببین چه آفتابی داریم. اینجا اتاق خوابه. من اولا خیلی حرصم میگرفت از این کارشون. همکارا تا میومدن در پنجره رو میبستن، پرده رو میکشیدن. ولی الان میبینم انگار واقعا کار میکنه. ولی ببینید ما از همین یه تیکه‌ای که داریم چنان نوری میزنه تو که اینجا رو چه قشنگ. من حتی اینا رو هم کشیدم. من پنجشنبه شب دیر وقت شب، یعنی 1 بامداد، 1 و نیم 2 بامداد پروازم بود و من چهارشنبه با چمدونام میبستم و کارام انجام میدادم. شب قبلش من به شدت احساس میکردم که اصلا دلپیچه و اینا دارم، ولی فکر کردم طبیعیه دیگه. هی میرفتم توالت میومدم، حالم خیلی بد بود. گلاب به روتون. به خودم اومدم دیدم آقا من اسهال شدید شدم. یعنی یه جوری شده بودم که اصلا یک لحظه آروم و قرار نداشتم. یعنی یه دقیقه نمیتونستم بشینم رو زمین، خیلی حالم بد بود. ولی مامان و بابام خواب بودن و از اونجایی هم که آدمایی هستن که تو کافیه یک لحظه بهشون بگی مثلا آی اینجام درد میکنه، یهو اینا چیز میشن، مثلا مثل اسفند رو آتیش میشن دیگه. من اصلا هیچی بهشون نگفتم. تو اون اتاقای عقبی هی به خودم میپیچیدم، هی میرفتم توالت میومدم، خیلی حالم بد بود. تا اینکه بالاخره با کلی مسکن و اینا حرفا خوردم، کلی عرق نعنا و اینا، تا خوابم برد. صبح از خواب بلند شدم دیدم اوضاع همونطوره. یعنی به قدری اوضاعم خراب بود. امیدوارم حالتون بد نشه. فقط میخوام ماجرا رو تو ذهنتون داشته باشید دیگه. یعنی من نگران پروازم شده بودم که من اینجوری که نمیتونم بشینم تو پرواز، چه گلی به سرم بگیرم. چمدونم هم هنوز نبستم و کلی از این خنزر پنزرا که باید محکم بسته‌بندی میشدن. بعد اومدم و به بابا گفتم که مامان بابا فهمیدن که من حالم بده. بعد تو همین حالتی که مثلا یعنی اون دوستانی که وسط خونه ما بودن و همیشه هم خونه پر بود، یعنی هیچ وقت لحظه‌ای نبود که ما کمتر از 5 نفر تو خونه باشیم. من اینا فهمیدن، دوستانی که اونجا بودن، که من حالم بده. تو همین حال و احوال که من دارم به خودم میپیچم و چشمام داره سیاهی میره و اینا، یکی قاشق اینجوری گرفت جلوی چشم من، یه چیز سیاهی توش له کرده بودن و گفت اینو بخور. بعد گفتم این چیه؟ گفت شیر است. بعد من یکم طول کشید که بفهمم منظورش تریاکه. بعد من گفتم نه، من مثلا معده‌ام خیلی حساسه و اینا بخورم همش میخوام بالا بیارم. و گفت نه کاریت نباشه بخور. کسی که مثلا شیر بخوره اصلا در جا اسهال قطع میکنه. ندیدی همه معتادا یوبسن؟ بعد منم نمیدونم چرا اصلا عقلمو دادم دست این بنده خدا. خلاصه جونم براتون میگم که رفتم چای میخوردم، دوباره اومدم. من اثر ناچاری اعتماد کردم و این شیره رو به قول گفتنی سر کشیدم و خوردم دیگه. اولش هم اینجوری بودم که هی بنده خدا 2 دقیقه بار میمد میپرسید خوبی، رو به راهی. بعد من خیلی حالم خوب بود، یعنی بلا فاصله اسهالم برطرف شد و خیلی خوشحالی، احساس آرامشی اومد سراغم که من رفتم سراغ وسایلم، شروع کردم اینها رو با چی میگن تو صبوری خیلی زیاد با یک آرامش خاطری
تمام شکستانیامو قشنگ بسته‌بندی کردم، دونه دونه چیدم تو چمدون، یه طرف چمدون چیدم. یهو احساس کردم خیلی خوابم میاد. یعنی انقدر خسته و خواب‌آلود بودم، خوابیدم. بلند شدم، چشم تو روز بعد نبینه. اسهال برطرف شده بود، حالت تهوع. حالا مگه ببین من هر 10 دقیقه بار تو توالت بودم و اصلا یه حال خیلی بدی، یعنی احساس می‌کردم دارم میمیرم. بعد هی داریم به غروب نزدیکتر میشیم، چمدونم اون طرف مونده، خودم درب و داغونم از فکر این که من پروازمو از دست ندم. بعد تمام مرخصی‌ها من برای این سفر گرفته بودم. یعنی من تقریبا 30 روز مرخصی در سال داریم، من همه رو گرفته بودم برای این سفر و رفته بودم و دیگه یعنی اصلا دلم نمیخواست که هیچ چیزی این برنامه رو تغییر بده. با حال زار و نزار و اینا. بعد از اون برم زنگ زدم گفتن فکر کن غروب مثلا ساعت نمیدونم 4 5 غروبه، من همین حالم خیلی بده و زنگ زدن از تهران که مهمون داره میاد. داداشم هم بنده خدا مریض بود، خونه مامانینا دراز کشیده دور تخت، اون حالت سرماخوردگی خیلی بدی داشت و درازکش رو تخت بود. خلاصه همه مریض بودیم و اصلا یه وضع خیلی بدی بود. یعنی اون چیزی که دقیقاً نمی‌خواستم اتفاق بیفته اتفاق افتاده بود. از اون منم مهمون داشت میومد، مامانم بیچاره پا شده داشت غذا درست می‌کرد، بابام داشت جارو برقی می‌کشید، منم تو توالت بودم. خیلی اوضاع بدی بود. بعد یهو مادر بزرگم پیدا شد. مادر بزرگم بنده خدا آدم خیلی خوش صحبته. با بچه شما نمی‌دونید من دارم واقعاً فیلم گرفتن با اعمال شاق تجربه میکنم، به خاطر اینکه هی نگران بودم میکروفون پیدا نمی‌کردم. میکروفون پیدا کردم، نگران نور بودم. اومدم نشستم کارامو انجام دادم، ارور حافظه داد. اومدم فیلم‌ها رو خالی کنم، دیدم چقدر صورتم بیرنگه و اصلا انگار لبام خیلی انگار شیره کشیدم طوره. اومدم یه رژ لب بزنم، فقط نمیدونم چرا قرمزتری رنگو انتخاب کردم و الان یه ذره پشیمونم، ولی خب دیگه پاکم کنم زیاد جالب نمیشه. اون مدت که اونجا بودم خیلی بقیه بچه‌ها گاهن مثلا قور می‌زدن که ننه خیلی بهشون تیکه می‌نازه و اینا، و من اینجوری بودم که نه بچه‌ها مثلا چرا اینطوری به موضوع نگاه می‌کنید، در نظر بگیرید. دیدی آدم وقتی دوره یکم زیادی خوشبینانه به مسائل نگاه می‌کنه. بعد خب ننم یکم مراعات منو می‌کرد، چون به خیال خودش الان من مهمون بودم دیگه. ولی هرچی میگذشت از مهمون، یعنی تزدقاناخ بودن من کم می‌شد و من مهمون کهنه می‌شدم. و ارج قربی هم که به من گذاشته میشد کمتر میشد، تا اینکه روزا بعد منم خیلی صبوری میکردم در مقابل مثلا همه چیز. اینجوری بودم که اشکال نداره، منظوری نداره و اینا. روز آخر چون هم خیلی مریض بودم، مثلا کلافه بودم، خیلی بی‌حوصله بودم، دستم همش به دلم بود، حال احوال خوبی نداشتم و خیلی هم استرس داشتم، استرس پرواز و چمدون نبستن و اینا. بعد اینکه میدیدم مامانم داره تنهایی کار میکنم، میذاره عذاب وجدان بهم میداد. بعد ننم از اون طرف یه قور میزد که چرا معصومه کمک نمیکنه، معصومه چرا پا نمیشه بری کمک بکنی. منم نمیخواستم بهش بگم چقدر حالم بده، نمیدونم چرا این مقاومتی دارم، مثلا به مامان و بابام خیلی دیر خبر دادم. خلاصه همینا رو در نظر بگیرید که اون روز غروب خیلی عجیبی بود که داشتیم تجربه میکردیم و بعد اون بنده خدام که به من شیره داده بود که خورده بودم خیلی عذاب وجدان گرفته بود و بعد من هی یه ذره میرفتم وسیله جمع میکردم تو چمدون، همونجا قش میکردم، حالم بد میشد و خلاصه بهم نساخت. بعد مهمونا اومده بودن، من اومدم ذره مثلا رژ گلو و اینا زدم که صورتم میذاره تازه تر به نظر برسه. بعد این فامیلامون من 1000 سال بود ندیده بودم و خب دلم نمیخواست که بعد از این همه وقت منو اینطوری ببینن. خیلی اتفاقات در هم بر هم بود تا اینکه خدا دخترمو رسوند، همونی که تو بیمارستانم با هم اومده بود برای همراه بیمار و گفتش که پاشو بریم دکتر، اینجوری فایده نداره. تا من رفتم تو مطب، دکتر صدام کرد و رفتم پیشش، گفتش چرا با تنابه اینا رفتی تو چاه، از کجا معلوم که این اسهال مثلا عفونی اگر بوده باشه تو با خوردن شیره فقط یوبس کردی خودتو و چی میگن باعث شده که عفونت تو رودت بمونه و بهم یه سرم داد و کلی آمپول و اینجور چیزا. گفت نگران نباش، حالت به زودی خوب میشه. رفتیم خونه و این دخترمو من بنده خدا سرم منو بس کرد و کلی آمپول شاید بگم من نزدیک به 9 سال بود که نه سرم زده بودم نه آمپول زده بودم. حالا آنتی بیوتیک هم اینجا به سختی میدن و منم آدم نیستم که از ایران حالا بگم برام قرص و دوا و اینا بیارن و واقعا 9 سال خورده‌ای بود که من هیچ گونه از این چیزا رو استفاده نکرده بودم. خلاصه داشت یه ذره مثلا زیر سرم میذاره خوابم برده و اینا، بابا اومد بالا سرم. بعد اصلا هم نمیذاشتن بخوابی، یعنی اونجا کسی انگار مثلا اونجا منظورم تو خانواده منه، انگار کسی به این باور نداره که مریض یک بخشی از پروسه خوب شدنش استراحت کردنه. یعنی داداشم بنده خدا حالش بد بود، مثلا از بیمارستان مرخص شده، دارو خورده و داره چرت میزنه و مثلا حالش به هر حال بده. یه عالمه مهمون دور تا دور نشستیم.
قشنگ فکر کن ساعت 11 ربع تازه مهمون میومد، بعد چای بیار، هندونه ببر، پرتقال بشور. بعد 3 رو هم که تمام شد بابا گفت خب حالا که بهتر شدی بیا پیش مهمونا بشین. حالا من میذاره گیجه، میذاره خمارم، میذاره حالا همه چیز ترکیبی از همه چیز. یه چمدونی که هنوز وسط ولوه. پاشم رفتم پیش مهمونا نشستیم، میذاره خوشوبش کردیم و اونا که رفتن منم قش کردم خوابیدم. ولی خب صبح روز بعدش حالم خیلی بهتر بود. دیگه تونستم مسائلمو جمع کنم و راه افتادیم اومدیم تهران که برگردیم بیایم خونه. داستان حالا این خروج از تهران هم خودش داستانی بود. ما خیلی معمولی رفتیم فرودگاه و وسایلمون رو تحویل دادیم و منم سیم کارت ایرانیمو تحویل خانواده دادم که دیگه اینترنت و اینا نداشتم. اون وسطا ما می‌دیدیم که یه سری پروازا دارن کنسل میشن، ولی من انقدر درگیر کارهای خودم بودم که اصلاً حواسم نبود که چه اتفاقی داره دور و برم میفته. رفتم تو قسمت سالن ترانزیت نشستم و پروازم پرید. توی استانبول که گوشیمو روشن کردم، یعنی اینترنتم روشن کردم، فهمیدم که چه اتفاقی افتاده و بعد از اینکه من از ایران اومدم بیرون مثل اینکه اولین حمله اتفاق افتاده و خیلی شوک شده بودم. یعنی از فکر این که من همون 1 ساعت پیش از اونجا خارج شدم و بعد دوستام که چند ساعت بعد از من پرواز داشتن قرار برگردن فهمیدم پروازهای همه اونا کنسل شده. میدونی مثلا اون دفعه هم که نرگس اینا داشتن میمدن اینجا، لوفتانزا و خیلی پروازهای دیگه به محض اولین خبری که میشنوم پروازها رو کنسل میکنن، ولی ترکیش ایرلاین که من داشتم باش میپریدم معمولا تا جایی که جون داره میشه مسافر برد میبره. برای همین نمیدونم به طرز عجیبی من پروازم سر جاش بود، پریده بود و خیلی هم طول کشید. یعنی ما تو هواپیما نشسته بودیم، با تأخیرم پرواز کردیم، ولی اون موقع من نمیدونستم که اصلا چه اتفاقاتی داره میفته یا خبرها مثل این که بوده من نمیدونم. و به طرز عجیبی من اون 12 روزی که اوضاع خیلی وخیم بود انگار هنوز میتونستم با موضوع کنار بیام، ولی وقتی همه چیز تموم شد و آتش بس اعلام شد خیلی احساسات عجیبی اومد سراغم. خیلی بیشتر استرس داشتم، بیشتر دلآشوبه داشتم. حتی همین امروز هم که می‌خواستم ویدیو بگیرم به احمد رضا گفتم اصلا دل و دماغشو ندارم، احساس می‌کنم خیلی انرژی مثلا انگار صفره، هیچ چیزی در من تکون نمیخوره که پاشم ویدیو بگیرم و اینا. ولی از اونجا که میدونستم معمولا اگر شروع کنم به ویدیو گرفتن نطقم باز میشه و دیگه ول نمی‌کنم و ممکنه حالم من بهتر بشه، دیگه پا شدم شروع کردم. دیگه اگه حرفام زر پراکنده بود این وسط شارژم تموم شد و چه میدونم حافظه پر شد و از این جور حرفا، به بزرگی خودتون ببخشید. کلی داستان و ماجرا دارم که هنوز مونده براتون تعریف میکنم. طی هفته‌های آینده احتمالاً ویدیوهای سفر ایرانو میذارم و امیدوارم که همراهی خودتون از من دریغ نکنید. اگه از ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایک بکنید، یه چیزی برام بنویسین. خیلی خوشحال میشم که دوباره اعلام حضور بکنید که اینجا هستین، ویدیوی منو دیدین و دوباره با هم باشیم دیگه. مراقب خودتون باشید. امیدوارم که یکم سرگرم شده باشید، یک کمی از دنیای خودتون فارغ شده باشید، دنیای آدمای دیگر هم تجربه کرده باشید. مراقب خودتون باشید تا دیداری دوباره با ویدیوهای ایران برمیگردم. فعلا